سلام به شما دوستای عزیزم، امیدوارم که مثل همیشه حالتون خوب باشه. تو این ویدیو اومدیم به دریاچه زیبای چیتگر که بزرگترین دریاچه مصنوعی ایران هم هست و قرار بخشای مختلفش رو با هم ببینیم و قدم بزنیم. اگه اینجا رو دوست دارید لطفاً ویدیو رو لایک کنید تا افراد بیشتری با این دریاچه زیبا آشنا بشن. دریاچه چیتگر تو غرب تهران قرار داره و یکی از جاذبه‌های توریستی تهرانه. یکی از ویژگی‌های خوبش ساحل شنیه که خصوصاً برای بچه‌ها خیلی جذابه. این دریاچه حدود 10 ساله که ساخته شده و هدف از ساختش هم این بوده که آلودگی هوای تهران کمتر بشه، خصوصا منطقه غرب. آب دریاچه هم از رودخونه کن تأمین میشه و به صورت کاملا بهداشتی با دستگاه‌های پیشرفته به اینجا منتقل میشه. همونطور که میبینید افراد زیادی برای قدم زدن و ورزش کردن به اینجا میان. اما اینجا تفریحات بیشتری داره، مثل دوچرخه سواری، ماهیگیری، قایق سواری، کشتی تفریحی، شهر بازی، کارتینگ، زیپلاین و سینماهای واقعیت مجازی که بیشتر اینها تو ضلع شرقی دریاچه قرار دارن. الان که دارم این ویدیو رو میگیرم 8 اردیبهشته و ساعت حدود 6 عصره. فصل بهار و تابستون خصوصا شبا اینجا خیلی شلوغ میشه و الان هم نسبتا شلوغه. دور تا دور دریاچه حدود 7 کیلومتره و به جای پیاده روی یا دوچرخه سواری میتونید از این ماشینای برقی استفاده کنید که واقعا لذت بخشه. من قبلا ویدیوش رو براتون ساختم و لینکش رو براتون میذارم که تماشا کنید.
یکی از قسمت‌های جذاب دریاچه مرکز خرید باملنده که فروشگاه‌ها و کافه رستوران‌های لوکس و با کیفیتی داره. حتما بخشای خوبش رو بهتون نشون میدم. شما میتونید بهترین رستوران‌های تهران رو اونجا پیدا کنید. دریاچه چیتگر حدود 10 متر عمق داره و اصلاً برای شنا مناسب نیست. کمترین عمق هم برای قسمت ساحل شنیه و مابقی دریاچه با نرده محافظت شده که حدود 4 متر عمق داره. مثل همیشه لینک آدرس دریاچه چیتگر رو تو قسمت دیسکریپشن براتون قرار میدم تا از طریق گوگل مپ به راحتی مسیریابی کنید. نزدیکترین ایستگاه مترو به اینجا ایستگاه مترو چیتگره که از اونجا میتونید با تاکسی یا اتوبوس به دریاچه برسید. کفش میخواد تو پاش کنه کفش.
دوستان عزیزم خیلی ممنونم که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از من ویدیو رو لایک کنید و اگه هنوز عضو کانال نشدید دکمه سابسکرایب رو لمس کنید تا روزهای بعد به مکانهای توریستی بیشتری سفر کنیم. من روزهای آینده ویدیوی باملند رو باهاتون به اشتراک میذارم و امیدوارم از تماشای اون لذت ببرید. واقعا بچه خوبیه.